امشب در 24 خبر فوری بازداشت معاون سفیر بریتانیا در تهران. منابع نزدیک به سپاه پاسداران گفتن دیپلمات بریتانیایی در حال نمونه برداری از خاک کویر بازداشت شده. باز شدن راه برای تصویب نهایی طرح انتقال زندانیان بین ایران و بلژیک. اعتراضهای گسترده به دولت بلژیک در سراسر جهان. جاسوسی دستگاه‌های امنیتی جمهوری اسلامی در آلمان. ماموران وزارت اطلاعات و نیروی قدس سپاه پاسداران عملیاتشون را افزایش میدن. و رقابت فضایی آمریکا و چین. آمریکا میگه چین قصد داره ماه رو تصاحب کنه، چین انکار میکنه. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. سلام به شما. برنامه رو با خبری فوری شروع می‌کنیم. منابع نزدیک به سپاه پاسداران گزارش دادن معاون سفیر بریتانیا در تهران بازداشت شده. خبرگزاری‌های نزدیک به سپاه نوشتن که معاون سفیر بریتانیا در منطقه کویر مرکزی در حال نمونه برداری از خاک شناسایی و دستگیر شده و بعد از عذرخواهی از ایران اخراج میشه. در گزارش فارس اومده که اطلاعات سپاه دیپلمات‌های سفارتخانه‌های خارجی که به جای رایزنی جاسوسی می‌کردن رو شناسایی کرده. نام چند شهروند دانشگاهی هم در میان کسانی که بازداشت شدند به میان آمده. اینجا در استودیو همکارم سمیرا قرایی به ما پیوسته. سمیرا، چه بیشتر میدونیم در مورد این موضوع؟ فردا تسلیم کنم. میخوام آخرین جزئیاتی که ما از این خبر داریم بر اساس ویدیوهایی هستش که خبرگزاری فارس منتشر کرده. بعد از فارس باقی خبرگزاری نزدیک به سپاه مثل تسنیم همین خبر رو پوشش دادند. 3 کشور درگیر هست. اون اتفاقی که افتاده مربوط میشه به افرادی و دیپلمات‌های از 3 کشور. در رابطه با بریتانیا معاون سفیر بریتانیا آقای جیل ویتاکر رو بازداشت کردن. در رابطه با اتریش کشور دوم همسر رایزن فرهنگی اتریش خانم بیرگیت گیشه، رایزن فرهنگی اتریش هست در ایران. سابقه بسیار طولانی داره، سالهاست که داره این کار انجام میده در ایران. همسر او رو بازداشت کردند. و از کشور لهستان، کشور سوم، یک تیم دانشگاهی به ایران سفر کرده بودند. هر 4 نفری که در این تیم هستند در رابطه با مسائل مربوط به خاک شناسی و زمین شناسی فعالیت میکنند. و این تیم به رهبری یک فردی به اسم آقای والچک، مسیح والچک به ایران سفر کرده بودند. این افراد رو هم بازداشت کردند. پس 3 کشور درگیر هستند: بریتانیا، لهستان و اتریش. از بریتانیا مشخصا دست گذاشتن بر روی یک دیپلمات معاون سفیر. اتریش فرد خانواده درجه 1 خانواده دیپلمات. در لهستان به سراغ دانشگاه‌ها رفتند. همه این افراد هم به نوعی در رابطه با خاک برداری متهم هستند. اون چیزی که بر اساس تصاویری که در فیلم ها داریم میبینیم، اون چیزی که نشون میدند اینه که افرادی دارن روی دقیقاً با بسته‌های خاک یا در حال خاک برداری هستند. و مشخصا در رابطه با همسر رایزن فرهنگی اتریش یک تصویری دارن نشون میدن که از کوله پشتی او در حالی که میخواسته از ایران خارج بشه تونستند خاک و سنگ یا حالا نمونه‌های نمک بگیرند. این اطلاعاتی است که ما داریم در رابطه با همسر رایزن فرهنگی اتریش و معاون سفیر بریتانیا. بحثی که میکنند اینه که اینها همراه با خانواده هاشون در حال گشتن در این منطقه بودند و زمانی که دارن ارائه میدند زمانی است که در اون منطقه، در منطقه کویر مرکزی ایران، در رابطه با معاون سفیر بریتانیا مشخصا در کویر شهیاد داشته نیروهای هوا و فضایی سپاه پاسداران داشتن یک رزمایش برگزار می‌کردن. اگر نگاه بکنیم تقریباً آخرین رزمایشی که نیروهای هوا فضای سپاه انجام دادن دی 1400 بوده. شاید این دستگیری‌ها در دی 1400 انجام شده، چون ما دقیق نمیدونیم که این افراد کی دستگیر شدن، الان کجا هستن. ولی دیپلمات هستن. بر اساس کنوانسیون وین من نمیدونم تا چند اندازه بتونن اینا رو در بازداشت نگه دارن. دقیقاً همینطوره. و اینکه آیا بریتانیا چرا تا این لحظه صحبتی نکرده؟ ما چرا این خبر رو داریم در حال حاضر از صدا و سیمای جمهوری اسلامی فیلمش رو می‌بینیم و بعد خبرگزاری فارس داره منتشر میکنه و چرا پیش از این بریتانیا راجع به این صحبتی نکرده بود؟ با توجه به تنش‌هایی که میدونیم بین ایران و بریتانیا وجود داشته، پیشتر هم سفیر بریتانیا رو برای ساعاتی دستگیر کرده بودن زمانی که هواپیمای اوکراینی سقوط کرد. او فکر میکنم به حوالی خیابان میرداماد رفته بود، اونجا شمع روشن کرده بود، او رو برای ساعاتی دستگیر کردند. سابقه حمله به سفارت بریتانیا وجود داره. این تنش‌ها هست، اما بریتانیا این خبر رو عمومی نکرده بود. با این همون چیزی که نمیدونیم این هستش که این
دیپلمات‌ها، این افراد، این دانشگاهی‌ها در حال حاضر کجا هستند؟ آیا در بازداشت هستند یا نه؟ در ویدیوهایی که منتشر شده این آقای لهستانی، آقای والچک رو می‌بینیم که با چشم بند وارد ماشین کردند. حدس میتونیم بزنیم که در حال حاضر در بازداشت هست، ولی اینکه در چه موقعیتی هست رو نمیدونیم. اتهامی که دارن میزنند، اون چیزی که خبرگزاری فارس داره ارائه میده این هست که این افراد دست به نمونه برداری از خاک زدند برای اینکه احتمال میدادند که ایران مشغول یک فعالیت هسته‌ای شاید در منطقه بوده. میخواستن از طریق خاک برداری ببینند که خاک اون منطقه، زمین اون منطقه های تحت شعاع فعالیت‌های هسته‌ای ایران قرار گرفته. این اتهامایی که جمهوری اسلامی داره میزنه. چیز عجیب برای من اینه که همین چند ساعت پیش سفیر بریتانیا توییت کرده بود از ضیافت شامی که دیشب در اتاق بازرگانی داشته و گفته که برنامه‌های اقتصادیمون رو حتی اگر برجام به نتیجه نرسه در فضای قانونی سعی می‌کنیم ادامه بدیم. هیچ اشاره‌ای نکرده به بازداشت دیپلماتش. همونطور که گفتی هنوز بریتانیایی‌ها هم تایید یا تکذیب نکردن. چندین بار زنگ زدن به وزارت خارجه جواب ندادن. همین الان ایمیلمو چک می‌کنم هنوز به ایمیل ما هم پاسخ ندادن، ولی تصاویری که تلویزیون دولتی ایران منتشر کرده کم و بیش گویا است. ممنونم از تو سمیرا. قرار اینجا در استودیو با ما کمی جلوتر در ادامه برنامه مراد ویسی هم به ما خواهد پیوست. همونطور که گفتم منابع نزدیک به سپاه پاسداران گزارش دادن که معاون سفیر بریتانیا در تهران بازداشت شده، هرچند که همه ابعاد این مسئله هنوز مشخص نشده، اما دستگیری دیپلماتایی که در عرف بین‌الملل از مسئولیت برخوردارن اهمیت زیادی داره برای بررسی مسئله. همونطور که بهتون گفتم مراد ویسی به ما پیوسته. مراد، چطوری می‌بینی همزمان این تعداد قابل توجه از دیپلمات و شهروندای خارجی رو بازداشت کردن، هنوزم از وضعیتشون اطلاع دقیقی نداریم؟ فکر میکنم 4 تا نکته رو بشه گفت. خبر با سازمان اطلاعات سپاه شروع شده. در خبرگزاری فارس وابسته به سپاه اولین هدف این خبرسازی اینه که سازمان اطلاعات سپاه که این همه شکست خورده بود، رئیسش طاهب عوض شده بود، رئیس جدید براش آورده بودن، تو افکار عمومی طرفدار جمهوری اسلامی آبرو و هیمنش ریخته بود. به نظرم هدف اولشون اینه که بگن سازمان اطلاعات سپاه سر جاشه و میتونه کارهای اطلاعاتی قوی بکنه، در حالی که این کار اطلاعاتی قوی نیست. این اول. دوم اینه که موقعی که میگن معاون سفیر انگلیس، با توجه به تبلیغاتی که در سریال سازی ها شده، مخصوصا سریال گاندو، اونجا تبلیغ شده که معاون سفیر انگلیس همیشه نماینده MI6 سرویس اطلاعات خارجی بریتانیا است در کشور میزبان. میخوان بگن این نماینده MI6 و اصل جاسوسه که ما گرفتیم. این دو نکته. سوم که این موضوع همزمان هست با بحث استرداد اسدالله اسدی در بلژیک و بحث تصویب اونجا و تلاش جمهوری اسلامی برای اینکه اونو مبادله بکنه. شما اگر ببینید چند تا کشور اروپایی رو درگیر کردن توی مسئله، اتریش، لهستان و بریتانیا. میخوان بگن که اگر این مبادله صورت نگیره، اگر بالاتر اتحادیه اروپا، پارلمان اروپا یا کمیسیون اروپا یا دادگاه حقوق بشر اروپا ورود بکنه، ما باجگیری میکنیم، گروگانگیری میکنیم که به سمت اون نرید، برید به سمت مبادله و تحت فشار افکار عمومی ایرانی که داره اعتراض میکنه به این مبادله قرار نگیرید. چهارمین نکته، ایران قرارداد هسته‌ای رو میزه و ایران باید امضا بکنه. به نظر میاد اینجا ایران میخواد اعمال فشار کنه بر 3 کشور اروپایی و 27 کشور اروپایی که هفته گذشته علیه ایران بیانیه دادن در حمایت از شورای همکاری خلیج فارس و گفتن ایران کارهای موشکیشو باید متوقف کنه، کارهای بی‌ثبات کننده رو در خاورمیانه متوقف کنه و برگرده به توافق هسته‌ای. این 4 دلیل رو من در کنار هم می‌بینم که یک جوری هم سناریو سازی کردن که افکار عمومی طرفدار جمهوری اسلامی رو فریب بده، در حالی که شما موقعی که داره میگه که عکس بگیره وسط جاده است، کسی وسط جاده کار جاسوسی نمیکنه، یا اینی که با هر کسی ولی مراد بالاخره تصاویری منتشر کردن حالا ساعت و صبحش با خودشون که اینا به نظر میاد مثلا خاکی رو از ایران نمونه برداری کردن داشتن میبردن. میدونم که به هر حال اونها مسئولیت دیپلماتیک دارن، بازداشت اونها برخلاف قوانین بین‌الملل هست، اما میشه تصور کرد که بالاخره سرویس‌های خارجی هم در ایران تلاش میکنن که ببینن برنامه هسته ایران چطوره. همینطوره. این نوع کارها معمولا اینجوریه که وزارت خارجه مجوز میده به اون دیپلمات‌ها، حتی ممکنه وزارت اطلاعات که بخش اطلاعات دولتی مجوز بده، بعد موقعی که میرن به عنوان گردشگر یا هر کار دیگه‌ای، سازمان اطلاعات سپاه فرا میرسه اونا رو به عنوان جاسوس بازداشت میکنه. ولی همزمانی تعداد این بازداشت‌ها هم جالب، اینطور نیست؟ فکر میکنم واقعا بیش از هر چیزی برای احیای
شکست هیمنه اطلاعات سپاه و به طور خاص در قضیه استرداد اسدالله اسدی، تروریست محکوم شده جمهوری اسلامی، بیش از هر چیزی من مرتبط با اون میدونم. ممنونم از تو. مراد ویسی همکارم در سوی دیگر واشنگتن دی سی، ممنونم از تو. این خبر رو طبیعتاً دنبال می‌کنیم به محضی که جزئیات بیشتری به دست ما بیاد یا مقامات بریتانیایی این بازداشت رو تایید بکنن شما رو در جریان می‌ذاریم. ممنونم از تو مراد. خب تصاویری زنده داریم. جو بایدن رئیس جمهوری ایالات متحده در حال سخنرانی قرار درباره اجرای برنامه کمک مالی ویژه طرح نجات آمریکا صحبت بکنه در کلیولند اوهایو هست. اجازه بدید بخشی از صحبت‌های او رو بشنویم. که کسی که زیر $100,000 داره در واقع کار میکنه مالیات بیشتری رو مالیات کمتری رو بیشتری باید پرداخت بکنه و اونهایی رو که دارن بیشتر پول میسازن و اونهایی که دارن درآمد زیادی دارن رو باید کمتر مالیات پرداخت بکنن. این جوک نیست. این در واقع چیزی که من دارم بهتون میگم جوک نیست. اینا دارن در واقع کمک میکنن به اون سرمایه‌دارا، اینطوری میخوان که مسئله رو حل بکنن. اینا دارن قوانین رو به طوری تغییر میدن که بتونه به میلیاردرها کمک بکنه. ولی چند تا میلیاردر میدونین که در واقع چقدر مالیات میدن اینها؟ 8% میدن. هر کدوم از شما که شغل دارین شما بیشتر از 8% دارین مالیات میدین. هر کدوم از شما به احتمال زیاد 2-3 برابر اینا رو دارین مالیات میدین. اینا در واقع همچنین فقط اینجا وای نایستادن، دارن به سوشال سکیوریتی شما، بیمه تامین خدمات تامین اجتماعیتون دارن صدمه میزنن. ایده بزرگ اینا اینه که هر 5 سال اینا رو بیارن در واقع تامین اجتماعی خودشون رو بیارن دوباره بهش اجازه موجودیت بدن. این در واقع تامین اجتماعی که در واقع شما از اول از هر پیچکتون، از هر حقوق ماهیانتون به این پرداخت کردین و اینها میخوان که در واقع این رو از بین ببرن و این چیزی که در واقع برای کسای فقرا اینجا بیمه تامین میکنه، برای مدیکید داره بیمه مدیکید رو داره درست میکنه اینجا و داره حمایت میکنه از اون. اینا میخوان که این از بین بره. اینا میخوان از رفته این کار رو انجام بدن که بتونن این رو از بین ببرن. تصورشون رو بکنین که اگر جمهوری خواه بتونستن این کار رو انجام بدن، چه بدون هیچ مشکلی بتونستن این رو انجام بدن و به جلو برن. خب جو بایدن رئیس جمهوری آمریکاست که در کلیولند اوهایو داره صحبت میکنه و از عملکرد دولتش در این 2 سال گذشته دفاع میکنه. در ادامه برنامه درباره نظرسنجی خواهیم گفت که نشون میده محبوبیت او به سطح بی‌سابقه‌ای به پایین نزول کرده. بیننده 24 هستید. با من فرداد فراسزاد از تلویزیون ایران اینترنشنال. همونطور که در اول برنامه هم بهتون گفتم برگردیم به خبر فوری که به دستمون رسید. منابع نزدیک به سپاه پاسداران گزارش دادن که چند شهروند خارجی از جمله معاون سفیر بریتانیا در تهران بازداشت شده. در متن خبرگزاری‌های نزدیک به سپاه پاسداران آمده که او بعد از عذرخواهی اخراج می‌شود. این فعل اخراج می‌شود مشخص نیستش که آیا اشاره به این هست که بعد از عذرخواهی اخراج شده و الان خارج از ایران هست یا اخراج می‌شود معنیش این هستش که در یک مقطعی در آینده اخراج خواهد شد. گزارش‌های ضد و نقیضی است در مورد بازداشت او. یکی از خبرنگاران نزدیک به وزارت خارجه ایران توییتی کرده و گفته که او بازداشت نشده و فقط او رو در واقع هنگام نمونه برداری اونطوری که مقامات نزدیک به سپاه پاسداران میگن از خاک یافتند و بعد اخراج شده. جزئیات مبهم هست، همونطور که خودتون هم میتونید حدس بزنید، اما آنچه که میدونیم این هستش که چند دیپلمات و شهروند خارجی به ظن نمونه برداری و اقداماتی که سپاه پاسداران اونها رو جاسوسی میدونه در ایران ظاهرا دست کم برای مدت کوتاهی بازداشت شدن. مشخص نیستش که هنوز در تهران هستن یا به کشورهای خودشون بازگشتن. این خبر رو داریم دنبال میکنیم. به محض که جزئیات بیشتری به دستمون بیاد حتما شما رو هم در جریان میذاریم. ساعتی پیش کمیسیون روابط خارجی پارلمان بلژیک با تصویب طرح انتقال زندانیان میان ایران و بلژیک راه رو برای قانونی شدن این معاهده باز کرد. قرار این طرح پنجشنبه آینده در صحن علنی برای تصویب نهایی به رأی گذاشته بشه. اعتراضها و واکنش‌های گسترده‌ای به این طرح در سراسر جهان صورت گرفته. اینجا در آمریکا ساعتی پیش سناتور تد کروز از ایالت تگزاس در توییتی گفته این طرح گیج کننده و نگران کننده است. او گفته ایالات متحده از نزدیک با شرکاش برای ردیابی به گفته او تروریستای ایرانی در سراسر اروپا برای توطئه رژیم در سال 2018 برای بمبگذاری در یک تجمع سیاسی در فرانسه همکاری کرد. بدیهیه که به گفته او که تروریستای محکوم باید مجازات بشن و نه آزاد.
سناتور مارکو روبیو از ایالت فلوریدا هم گفته معاهده پیشنهادی بلژیک با ایران نمیتونه اجازه بازگشت اسدالله اسدی، یک تروریست محکوم، به کشورش رو بده. او گفته رژیم تهران و عواملش باید در قبال فعالیت‌های تروریستی بین‌المللی و گروگان گرفتن بیگناهان پاسخگو باشند. حالا به نظر میرسه که واکنش مقامات آمریکایی لایحه جنجالی پارلمان بلژیک رو از یک موضوع صرفاً داخلی خارج کرده. نیلوفر پور ابراهیم خبرنگار ما همچنان از بروکسل داره این خبر رو دنبال میکنه. نیلوفر، یک مرحله نزدیکتر شدن به تصویب نهایی. برای دقیقاً پنجشنبه آینده قرار هست که در همینجا پشت سر من در صحن علنی مجلس بلژیک این لایحه رو به رأی بذارن و به احتمال زیاد به تصویب برسه، با توجه به اینکه امروز کسانی که به این لایحه رأی مثبت دادن، کسانی که تو این 2 روز گذشته در انتقاد ازش صحبت کرده بودن و حتی نگرانی هایی داشتن، کسانی هستند که به نمایندگی از احزابشون رأی دادن و اون احزاب احتمالاً روز پنجشنبه آینده هم به همین شکل رأی مثبت به این لایحه میدن، چیزی که باعث نگرانی و ناراحتی فعالان حقوق بشر بسیاری و همینطور مخالفان جمهوری اسلامی نه تنها در بلژیک که در کشورهای دیگه هم هست. همونطور که اشاره کردید دیگه فقط یک موضوع مربوط به روابط دو جانبه بین بلژیک و ایران نیست، بلکه بحث خیلی گسترده تر میتونه بشه، با توجه به اینکه به نظر میرسه هدف از تصویب این لایحه فقط و فقط برگردوندن اسدالله اسدی به ایران برای آزاد کردن شهروندان اروپایی خیلی اتفاقی به نظر نمیرسه. دقیقاً چیزی که اینجا تو این 2 روز گذشته بهش اشاره میکنن یا فعالان حقوق بشر و مخالفان دارن بهش میگن، سیاست گروگانگیری جمهوری اسلامی، نگرانی از این که شهروندان اروپایی بیشتری در ایران دستگیر بشن، که حالا این خبری که داریم میبینیم همزمان شده با اون. وزیر دادگستری بلژیک امروز یک بار دیگه میگفت بسیار مهمه، جان انسان‌ها به گفته او در خطره و به همین دلیل که باید این لایحه تصویب بشه و او به نقل از سیستم اطلاعاتی و امنیتی بلژیک گفت که تصویب این لایحه از نظر اونها ضروریه و کمک میکنه به حفظ امنیت و جلوگیری از تهدیدهای بیشتر جمهوری اسلامی. هرچند که خیلی از کسانی که اینجا صحبت کردن در انتقاد یا نگرانی از این تصویب این لایحه معتقد بودن که جمهوری اسلامی در نهایت میتونه شهروندان اروپایی رو به گروگان بگیره، زندانی بکنه و تصویبش این لایحه کمک نمیکنه، ولی این چیزی نبود که دولت بلژیک بهش تاکید بکنه. بنابراین به نظر میرسه دولت بلژیک فقط خواست یک کشور نبوده که بخواد اسدالله اسدی رو آزاد بکنه و همونطور که گزارش‌های قبلی منتشر شده بود کشورهای دیگه مثل فرانسه یا آلمان هم تاثیر داشتن در تصویب چنین لایحه‌ای. ممنونم از تو نیلوفر پور ابراهیم از روبروی پارلمان بلژیک در بروکسل. همطور که نیلوفر هم گفت لایحه پیشنهادی در پارلمان بلژیک در کمیسیون روابط خارجی این پارلمان به تصویب رسیده و راه رو برای تصویب احتمالی اون در احتمالاً پنجشنبه هفته آینده هموار کرده. اردشیر زارزاده حقوقدان و فعال حقوق بشر از تورنتو با ماست. آقای زارزاده، با این فشارهای بین‌المللی، با این فشارهای افکار عمومی، با این فشارهایی که از کشورهای مختلف اروپایی و به خصوص اینجا در ایالات متحده به قانونگذاران بلژیکی وارد شد، به نظر میاد که همچنان قانونگذاران دارن به سمت پیش میرن که این لایحه رو تصویب کنن. درود بر شما. بعد 2 هفته دیگه در جمع بزرگتری در پارلمان این مسئله مطرح خواهد شد و احتمالش هم خیلی زیاد هست که تصویب بشه. منتها یه نکته‌ای که وجود داره، قانون استرداد مجرمین یک موضوع معمولی هست بین دولت‌ها و کشورها و در قوانین بین‌المللی هم هیچ اشکالی نداره که دولت‌ها یک چنین قانون رو امضا بکنن و مجرمین یا محکومین رو به کشور خودشون بازگردونن. مسئله اصلی در اینجا مسئله تروریسم و مسائل امنیتی و سیاسی هست که بیشتر فعالان سیاسی، مدافعان حقوق بشر و سازمان‌های بین‌المللی از جمله خود ما و حتی پتیشنی ما امضا کردیم، نزدیک 450 نفر از فعالان شناخته شده ایرانی این رو امضا کردن، به دولت بلژیک این رو دادن و به شخص رئیس دولت که نگرانی‌هاشون رو در خصوص حوزه به خصوص تروریسم اعلام کردن که ممکن هست که این لایحه و قانونی شدن اون کمک بکنه به اینکه دست تروریست‌ها در اروپا و به ویژه در بلژیک باز بشه و به همین دلیل هستش که دولت بلژیک و شخص
وزیر دادگستری تاکید کرده که به هیچ عنوان این اتفاق نخواهد افتاد. ممنونم از شما اردشیر زارزاده، حقوقدان و فعال حقوق بشر از تورنتو کانادا با ما. سازمان امنیت داخلی آلمان در گزارش سالانه‌اش ماموران وزارت اطلاعات و نیروی قدس سپاه را متهم به جاسوسی از ایرانیان مخالف جمهوری اسلامی و یهودیان آلمان کرده. در این گزارش گفته شده بیشترین تمرکز ایران جاسوسی از اعضای سازمان مجاهدین خلق و کسب اطلاعات امنیتی درباره مراکز یهودیان هوادار اسرائیل بوده. بر اساس این گزارش جمهوری اسلامی متهم به سوء استفاده از برخی شهروندان دو تابعیتی برای جاسوسی شده. گفته میشه بعضی از این شهروندان در تهیه قطعات و مواد مورد نیاز برنامه‌های اتمی و موشکی به تهران کمک کردند. سازمان امنیت داخلی آلمان گفته وزارت اطلاعات و نیروی قدس سپاه پاسداران مسئول این عملیات‌ها بودند. در این گزارش گفته شده جمهوری اسلامی دامنه عملیات‌های جاسوسیش رو در آلمان بیشتر کرده. کیان امانی خبرنگار ما به ما پیوسته با جزئیات بیشتر. کیان، دیگه چه میگه این گزارش؟ این گزارش میگه که به نظر میاد یک تقسیم کار اتفاق افتاده بین نیروهای مختلف امنیتی ایران در آلمان. این گزارش به طور مشخص میگه که ایران، وزارت اطلاعات ایران به جاسوسی از افراد به خصوص ایرانیانی که مخالف هستند با جمهوری اسلامی میپردازه. به طور مشخص میگه که بیشتر تمرکزشون روی جاسوسی و خبرچینی از اعضا و افراد سازمان مجاهدین خلق. همینطور میگه که نیروی قدس سپاه، شاخه برون مرزی سپاه پاسداران که در کشورهای دیگه بیشتر فعاله، میگه که اونها متمرکز بودن روی جاسوسی از یهودیان، به خصوص یهودیانی که طرفدار اسرائیل هستن و مراکز یهودی اونجا رو به طور مشخص زیر نظر داشتن. این گزارش 194 صفحه است فرداد. در این 194 صفحه بیش از 82 بار اسم ایران اومده و چندین صفحه به ایران اختصاص داده شده. بارها در این گزارش اسم وزارت اطلاعات و نیروی قدس سپاه رو میشه دید. حتی میگه که وزارت اطلاعات برخی ایرانیان دو تابعیتی رو مجبور میکنه که با نیروهای امنیتی همکاری بکنن، جاسوسی بکنن در آلمان. میگه برخی از اینها در حال کار هستن در بخش‌های مختلف، در سازمان‌های مختلف، اونا رو ازشون سوء استفاده میکنه. میگه مثلا در هامبورگ یک ایرانی دستگیر شده، اسمش الکساندر، فامیلیش ذکر نشده در این گزارش. میگه که او در شهری که زندگی میکرده یک تشکیلاتی رو به وجود آورده بوده که برخی محصولات و ابزار و ادواتی رو که ایران احتیاج داشته برای برنامه‌های موشکیش استفاده کنه تهیه می‌کرده و در اختیارشون می‌ذاشته. ممنونم از تو کیان امانی، همکارم در واشنگتن. محمد جواد ظریف وزیر امور خارجه دولت روحانی به روزنامه صبح نو گفته درز فایل صوتی مصاحبه‌ای که برای اولین بار پارسال ایران اینترنشنال منتشر کرد توطئه بوده و بعدها هم پیگیری‌هاش درباره عامل یا عامران انتشار فایل عملاً به جای نرسیده. فایلی که پرده برمی‌داشت از بخشای پیدا و پنهان پشت پرده‌های سیاست خارجی ایران. ظریف در این مصاحبه گفته که فکر نمی‌کنه هدف عامل یا عامر انتشار فایل این بوده که مانع نامزدی او در انتخابات ریاست جمهوری بشه، چون او پیش علی خامنه‌ای هم قسم جلاله خورده که قصد مشارکت در انتخابات رو نداشته. ظریف گفته که قبل از انتشار مصاحبه حسام الدین آشنا در مورد انتشار احتمالی فایل بهش هشدار داده بود. آشنا بعد از انتشار این فایل از سمتش در ریاست جمهوری برکنار شد. ظریف در این مصاحبه با اشاره به دخالت‌های قاسم سلیمانی فرمانده سابق سپاه قدس در سیاست خارجی گفته که دیپلماسی در دوره او فدای میدان جنگ و قدرت نظامی شده. او در بخش دیگری گفت که هدف از سفر سلیمانی به روسیه برهم زدن برجام بود و روسیه تمام تلاشش رو کرد تا امضای برجام به نتیجه نرسه. در این حد دیپلماسی فدای میدان و هیچگاه چیزی هم نگرفت. چی گرفت؟ یعنی متقابلا بگین شما به نظرتون میارزید این وضعیت؟ نه. خب حالا به جای هما با ماهان میرفتیم چی میشد؟ وقتی که میدان بخواد تصمیم بگیره به جای، یعنی اهداف میدانی بخواد حاکم بشه بر استراتژی کشور، این میشه که میتونن با ما بازی کنن. گفته میشه که فایل 4 ساعته دیگری هم از این مصاحبه موجوده. باید منتظر موند و دید که دیگه چه اسرار پشت پرده‌ای در مورد این دوگانگی ها از وجود داره. امید معماریان روزنامه‌نگار از دیترویت میشیگان با ماست. معماریان، چطور می‌بینید واکنش ظریف رو بعد از نزدیک به 1 سال به درز این فایل صوتی؟
به نظر من نکته‌ای که وجود داره، آقای ظریف تلاش میکنه که همچنان روی این مسئله تاکید بکنه که رابطش با سردار سلیمانی رابطه خوبی بوده و نمیخواد که این حالت دو قطبی ایجاد بشه. ولی همه ما میدونیم که همونطور که شما اشاره کردید در مقدمه برنامه، اون چیزایی که آقای ظریف در نوار صوتی 3 ساعتشون مطرح کردن عملا نشون میده که دستگاه دیپلماسی کشور زیر سایه و استیلای سپاه قدس بوده، سردار سلیمانی بوده و از این جهت منافع ملی کشور یک جوری بهش خدشه وارد میشده و هیچ فایده بر کشور نداشته. بنابراین هر چقدر آقای ظریف تلاش بکنه که بخواد بگه که از نظر شخصی باش دوست بوده و عاشقش بوده و با هم دیگه خیلی وقت میگذروندن و اینجور چیزا، از اهمیت اون نوار کم نمیکنه، از اهمیت اون چیزایی که در اون نوار گفته شده کم نمیکنه، با توجه به اینکه الان ما در شرایطی قرار داریم که میبینیم که در دولت آقای رئیسی عملاً دیگه اساساً دیپلماسی وجود داره. هر چیزی که هست میدان هستش که تمام در واقع تحرکات دیپلماتیک، تمام طرح‌های دیپلماتیک هم یا مذاکرات هسته‌ای رو جلو میبره و منافع ملی کشور عملاً به یک سوی گذاشته شده. در واقع از سال گذشته جمهوری اسلامی میتونست که تحریم‌های ناشی از به هر حال برنامه هسته‌ای خودش یا تحریمایی که به خاطر برنامه هسته‌ایش اعمال شده رو برداره، توافق هسته‌ای امضا کنه. 1 سال هستش که این توافق معطل هست، زندگی مردم معطل هست، معیشت مردم معطل هست، توسعه کشور معطل هست، به خاطر اینکه سپاه پاسداران دستشو گذاشته رو گلوی این مذاکرات و میگه که باید اسم سپاه پاسداران از لیست سازمان تروریستی خارج بشه یا درخواست‌های دیگه میکنن که اساسا ربطی به اون مذاکرات سال 2015 مذاکرات موسوم به برجام نداره. بنابراین اون چیزایی که آقای ظریف گفته دیگه هستش. اگر یک جامعه دموکراتیک بود، اگه حکومت دموکراتیک بود، به خاطر اتفاقاتی که افتاده، به خاطر دخالت‌هایی که نیروهای نظامی کردن در دیپلماسی کشور، یه سری از افسران، یه سری از ژنرال‌های کشور بعد برکنار می‌شدن و دادگاهی می‌شدن. خود آقای ظریف باید توضیح میداد که چرا خودش در خیلی از موارد میدونسته که منافع ملی کشور داره ضایع میشه، داره هدر میره، داره به خطر میفته، چرا تن داده به فشارهای نیروی سپاه قدس، به فشارهای سلیمانی و بقیه افراد و چجوری تونست این کار انجام بده. می‌بینیم که در شرایطی هستیم که آقای ظریف همچنان داره ادامه میده به این که از دو قطبی ظریف سلیمانی جلوگیری بکنه و این نوار اضافه نمیکنه به اون چیزی که ما در مورد آقای ظریف و نوار میدونستیم. باید همونطور که شما گفتیم ببینیم که اون 4 ساعتی که به هر حال هنوز منتشر نشده چه بحث‌های دیگه هست. ولی به نظر من اون چیزی که مسئله اصلی که وجود داشت همین مسئله دو قطبی میدان و دیپلماسی بود که هر کاری بکنن این روغنی است که ریخته شده و جمع نمیشه کرد. ممنونم از شما. امید معماریان، روزنامه‌نگار از دیترویت میشیگان با ما. اما بعد از گذشت بیش از 50 سال از رقابت فضایی روسیه و آمریکا، حالا نوبت به فضانوردان چینی رسیده که با آمریکایی‌ها بر سر ماه رقابت کنند. فرماندهان ارشد نظامی آمریکا چین رو به ایجاد میدانی از زباله در فضا متهم کردند. مقامات آمریکایی همچنین گفتند چین با استقرار ماهواره‌هایی که مجهز به بازو و پنجه‌های متحرکن، قصد تعرض به ماهواره‌های آمریکایی و خارج کردن اونها رو از مدار داره. رئیس ناسا بیل نلسون هم گفته چین قصد داره ماه رو تصاحب کنه و گفته ما باید بسیار نگران این باشیم که چین روی کره ماه فرود بیاد و بگه حالا ماه مال ماست و شما باید از اون بیرون بمونید. چین اما این ادعا رو رد کرده. سخنگوی وزارت امور خارجه چین ضمن متهم کردن آمریکا به فعالیت‌های تسلیحاتی تحریک‌آمیز در فضا گفته هدف چین استفاده مسالمت‌آمیز از فضاست. چین با تسلیحات فضایی و مسابقه تسلیحاتی در فضا مخالفه و سعی داره جامعه‌ای با آینده مشترک برای بشر در فضا ایجاد کنه. چین فضا رو برای برآوردن نیازهای ملی این کشور در زمینه‌های اقتصادی، اجتماعی، علمی و امنیتی کاوش کرده. برنامه فضایی چین از اصل خود اتکایی و استقلال پیروی میکنه و حقوق و منافع و دستاوردهای چین محفوظه و شکی در اون وجود نداره. ما از این مقام آمریکایی می‌خوایم تا مسئولانه عمل کنه، سخنان و اقدامات منفی خود آمریکا در فضا رو به دقت بررسی و اصلاح کنه و در حفظ صلح و امنیت پایدار در فضا تلاش کنه. پکن قصد داره تا سال 2030 میلادی فضانوردانش رو به سطح ماه بفرسته. همزمان آمریکا هم در آخرین مرحله از آماده‌سازی موشک جدید آرتمیسه که قرار فضانوردان آمریکایی رو به ماه برسونه. آرش آرامش، حقوقدان و کارشناس امنیت ملی از لس آنجلس با ماست. آقای آرامش، این فقط حسادت از پیشرفت‌های چین هست یا واقعاً مدارکی وجود داره که چین قصد اقدامات نظامی در فضا داره؟
من برمیگردم به داستان تاریخی براتون بگم. از ارتش بود کرتیس لمی، اولین فرمانده نیروی هوایی ارتش آمریکا. قبل از ایشون ارتش ایالات متحده نیروی هواییش ادغام بود در نیروی زمینی. ایشون اولین 4 ستاره بود که بعد از به وجود آمدن نیروی هوایی فرمانده اون شد. آقای کرتیس لمی یک وطن پرست بود، ولی از اون طرف هم بعضی موقع بسیار با توهم زندگی میکرد. مثلا در دهه 60 زمان بین سال 60 تا 65 میلادی ایشون میگفتش که ممکن است که حتی چینی‌ها اتحاد جماهیر شوروی بیاید و پشت ماه دست بزند به آزمایش هسته‌ای. نه تنها هنوز کسی بر ماه نرفته بود، چون میدونید که آنهایی که به ماه رفتن مثل آقای آرمسترانگ یا آلدرین سال بعد رفتن در دهه 60. ولی میخوام بگم همیشه این بیم از بخشی از جامعه آمریکا و ایالات متحده نسبت اون یکی ابرقدرت بوده. اما فرق بزرگش این هست: چین واقعا دارد یک سری اقداماتی انجام میدهد که هم خطر مستقیم برای منافع ملی ایالات متحده و هم برای ثبات و صلح بین الملل. فرق بزرگ چین با اتحاد جماهیر شوروی این است که اتحاد جماهیر دیگر وجود ندارند. اما اگر چین امروز رو مقایسه بکنیم با اتحاد جماهیر شوروی دهه 60 میلادی که اولش آقای خروشچوف بود و بعد از اون آقای برژنف آمد، آن موقعی بود که اتحاد جماهیر شوروی مثل چین کمونیست امروز جیب‌ها و آستین‌هاش پر پول بود و پول داشت برای خرج برای اسلحه، پول داشت برای خرج برای رقابت در فضا. نکته دومی که میخوام عرض کنم، فقط مسئله رقابت‌های فضایی و نظامی نیست، بخش علمی این قضیه هست که رقابت‌های علمی دو ابرقدرت دنیا، خب چین هنوز خیلی جا داره به آمریکا برسه، بسیار فاصله زیاده، ولی بالاخره بعد از ایالات متحده چین رو به عنوان ابرقدرت دوم حساب می‌کنیم. و نکته سوم، همونطور که شما فرمودید، بالاخره مسئله پرستیژ و وقارش هم هست. همونطور که اتحاد جماهیر شوروی به عنوان ابرقدرت دوم باید با ایالات متحده در فضا رقابت می‌کرد، الان هم چین می‌خواد به عنوان ابرقدرت دوم حتی با فاصله ولی با ایالات متحده در فضا رقابت بکنه. حرف پرستیژ و رقابت رو زدیم، ولی باید یادآوری کرد که این چین بود که اتفاقا یک برنامه موشکی برای ساقط کردن فضاپیماهای در جو زمین داشت و فکر می‌کنم اولین کشوری هستش که چنین اقدامی کرده که یک ماهواره، البته ماهواره خودش بود که زد، ولی در مدار زمین ماهواره خودش رو ساقط کرد. الان یک نگرانی که هست در یک بخش خاصی از ما، البته این واژه تکنیکیش حالا بماند و بندم خیلی در مورد من حالا بحث سیاست و سیاست‌گذاریش و مسئله نظامیش صحبت می‌کنیم، ولی حالا بحث مهندسیش جداست. ایالات متحده ماهواره ندارد و دقیقاً نمیدونه که کجای اون بخش پشت ماه که برای ایالات متحده بین ماه و زمین هست، که من داشتم امروز اتفاقاً در این مطلب می‌خوندم ببینم که وزارت دفاع چیزی منتشر کرد یا نه. دیدم که ایالات متحده لااقل به صورت علنی ماهواره نداره اونجا و وزارت دفاع الان دارد تلاش میکنه که چند تا ماهواره رو، چند موشک پرت کنن و ماهواره به مدار بفرستن که کلا رصد بکنن و رصد هم سمعی و هم بصری دیدنی و چشمی داشته باشن در فعالیت‌های چین. ولی در این شکی نیست که کاری که چین کرده به خصوص شلیک به یکی از حالا درست ماهواره خودش، ولی ماهواره رو که شلیک کردن و منفجر کردن در فضا گرد و غبار بسیار زیاد ایجاد شده. خب شما فضا هم که اونجا جاذبه مثل زمین نیست که همیشه بیاد پایین، اینها مثل شهاب سنگ دارن به ادوات و چیزهای دیگه میخورن و باعث خطر هستن. چین اعمال غیر مسئولانه کم انجام نمیده، این در اون شکی نیست. حکومت جمهوری خلق چین کار کم مسئولانه و بی مسئولانه کم انجام نمیده. حالا این اعمال رو داره میبره در فضا، ولی خب این ایالات متحده اینجا هست و سعی دارد که در تعدیل بعضی از این رفتارهای چین. و دوم، خب چین میگه تا سال 2030 میخواد بالاخره فضانورد بفرستد با 70 سال تأخیر بعد از ایالات متحده، ولی امیدوارم که همکاری‌های فضایی همونطوری که در بعد از مدت ایالات متحده و اتحاد جماهیر شوروی و کشورهای دیگه آمدن و اون استیشن یا اون سکو یا اون سکو یا استیشن ایستگاه، خیلی ممنونم فرزا، ایستگاه بین‌المللی فضا رو درست کردن، کشورهایی که بنیه مالیش رو دارن و تکنولوژیش رو دارن مثل ایالات متحده و چین برای بشریت بیان همچین کاری بکنن و دست به دست هم بدن برای مطالعات و به قول معروف اون تحقیقات علمی آینده با همدیگه همکاری کنن. ولی خب فعلا چین سر تخاصم رو دارن. ممنونم از شما آرش آرامش اوغدان و کارشناس امنیت ملی از لس آنجلس با ما. چالش عدم محبوبیت جو بایدن صدای دموکرات‌ها رو هم درآورده. نشریه پولیتیکو گفته دموکرات‌ها نگرانن که بایدن مرد لحظه‌ها نیست. به گزارش این نشریه دموکرات‌ها معتقدند استراتژی بایدن و مقصر دانستن پوتین برای تمام مشکلات اقتصادی این کشور
کارساز نیست. نظرسنجی جدید دانشگاه منموس نشون میده که بیش از نیمی از آمریکایی‌ها از عملکرد دولت بایدن ناراضی‌اند و تقریباً از هر 10 آمریکایی 9 نفرشون معتقدند که کشور به بیراهه میره. همین نظرسنجی نشون میده که اولویت‌های رای دهنده‌های آمریکایی روی مشکلات اقتصادی تمرکز داره. تورم در آمریکا در سال 2022 رکورد 43 سال اخیر رو شکسته. کاخ سفید اما میگه وضعیت اقتصادی کشور خوبه. شما میپرسید آیا کاخ سفید معتقده که آمریکا به سوی رکود اقتصادی پیش میره؟ جواب ما منفیه. واقعیت اینه که در 3 ماه گذشته شاهد به وجود اومدن 1.2 میلیون فرصت شغلی جدید بودیم. نرخ بیکاری روی 3.6% ثابت مونده. قدرت خرید مصرف کنندگان هنوز بالاه. سرمایه گذاری بخش خصوصی افزایش داشته و درآمد خانواده ها هم هنوز بالاه. اگه وارد رکود شده بودیم این آمار قوی وجود نداشت. CNN هم روز سه‌شنبه در گزارشی تحقیقی به نقل از منابعی در حزب دموکرات کاخ سفید رو سردرگم و ناامید توصیف کرده و نوشته بعضی از دموکرات‌ها جای رئیس جمهوری رو در مقابله با مشکلات خالی می‌بینن. همکارم آرش علایی اینجا در استودیو به ما پیوسته. آرش، به نظر میاد که در اون نمودار که دیدیم که الان پشت سر ما هم هست، تورم، بنزین، مشکلات اقتصادی در اولویت هست، ولی به نظر نمیاد که در ادبیات آقای بایدن اینها جزء اولویت‌های دولتش باشه. درسته. در چند روز اخیر هم اگر شما نگاه کنید آقای بایدن بیشتر تمرکزش بوده روی مسائلی مثل سقط جنین، مثل اسلحه گرم در آمریکا و اینکه چجوری میشه این قوانین دسترسی به خرید در واقع دسترسی به اسلحه رو محدود کرد و بعد هم راجع به در واقع اون موفقیت‌هایی که دولتش در زمینه کووید داشته صحبت کرده. در مورد تورم هر وقت که ما شدیداً حداقل رئیس جمهوری آمریکا رو دیدیم، همونجور که تو گفتی تقصیرها رو گردن پوتین و روسیه انداخته و در این حال حزب جمهوری خواه ما می‌بینیم که بیشتر اون چیزی که تا حالا توش سرمایه گذاری کردن برای اینکه بخوان انتقاد بکنن از دولت بایدن، اون چند مورد اولیه است، یعنی تورم، بنزین و اقتصاد. بعضی وقتا دیدیم به لوایح کنگره هم یه گیری میدن. یعنی الان ببینید سقط جنین و اسلحه گرم 5% 3% اولویت مردم نیست. ما اینکه موضوعات مهمی ان ولی اولویت رای دهنده‌ها نیست. NBC امروز یه مقاله‌ای زده که دستیاران بایدن امیدوارن که با توجه به اینکه فشار میارن جمهوری خواهان برای اینکه بخوان قوانین مربوط به سقط جنین رو حداقل در سطح فدرال تغییر بدن و بعد همچنین راجع به اسلحه گرم هم ما دیدیم که بالاخره بعد از 30 خورده سال قانون تونستن در آمریکا تصویب بکنن. مشاوران آقای بایدن امیدوارن که این تلاش‌ها و فشار جمهوری خواهان برای اینکه بخوان اون چیزی که اونها میگن زیاده خواهی‌های جمهوری خواهان هست باعث بشه که یواش یواش کفه ترازو به سمت دموکرات‌ها سنگینی کنه. اما همونجور که تو هم امروز گفتی با هم دیگه صحبت می‌کردیم، فعلا به نظر میاد که دموکرات‌ها روی اسب مرده شرط بندی کردن، چون تا اونجا که ما داریم می‌بینیم اعداد و ارقام نشون نمیده که اولویت‌های رای دهندگان با اولویت‌های کاخ سفید یکی باشه. اینا فرصت زیادی ندارن تا انتخابات میان دوره‌ای که الان چی ماه ژوئیه هستیم دیگه، نه؟ یعنی آگوست، سپتامبر، اکتبر، نوامبر 4-5 ماه مونده. درسته. انتخابات ریاست جمهوری هم تا چشم به هم بزنی بالاخره این کارزارهای اولیه شروع میشه. چیکار میخوام بکنن دموکرات‌ها؟ ببین البته 4-5 ماه خودش یک زمان طولانی میتونه باشه در سیاست. اگر شما بخوای که بحث اتفاقات خارق‌العاده رو بذاری کنار، فعلا اون چیزی که ما داریم میبینیم در حداقل افق آقای بایدن به نظر نمیاد که وضعیت بخواد تو سرازیری واسش بیفته و راحت تر بشه. تورم در آمریکا بخش عمده ایش به خاطر اون چیزی است که بهش میگن چرخه تقاضا و چرخه تأمین. تقاضا در آمریکا زیاد هست ولی تأمین الان مشکل داره. میدونیم که شرکت هایی که تولید کننده محصولات مختلف هستن، مخصوصا محصولات الکترونیکی در چین تولید خودشون رو کم کردن. تمام اینا باعث شده که تو آمریکا نتونن اون تقاضا رو برآورده کنن و احتمال زیاد هم ادامه پیدا خواهد کرد. در مورد نفت هم سیاستایی که کاخ سفید حالا در پیش گرفته خیلی نتونسته. نفت میگن اومده زیر $100 میدونم هنوز گرونه. هفته دیگه هم میره عربستان، شاید یک راهی باز بشه براش. درسته، امیدوار هستن. البته به نظر میاد که کاخ سفید فقط به عربستان نگاه نکرده. ما دیدیم که کاخ سفید سمت ونزوئلا هم رفته. امیدوار هست که بتونه بخش بیشتری از نفت ونزوئلا رو دوباره وارد بازار کنه و می‌بینیم فرانسوی‌ها هم نگرانن که آیا ایران بالاخره نفتش وارد بازار خواهد شد یا آخر. با این حال کارشناسا میگن تا وقتی که آمریکا بیشتر به حفاری‌های خودش در خاک خودش ادامه نده و مستقل‌تر نشه، نمیتونه که نیازهای اروپای غربی رو بخواد در این زمینه برآورده کنه
و همچنین در بازار داخلی هم شاهد این خواهد بود که قیمت‌ها هر چقدر بیشتر میشه. ممنونم از همکارم آرش علی اینجا در استودیو با ما. قبل از خداحافظی و آخر برنامه برگردیم به خبر فوری که در ابتدای برنامه بهتون گفتم. همونطور که گفتم منابع نزدیک به سپاه پاسداران گزارش دادن معاون سفیر بریتانیا در تهران بازداشت شده. وزارت خارجه بریتانیا به بعضی خبرنگاران حالا گفته که گزارش صدا و سیمای ایران مبنی بر دستگیری یک مقام بریتانیایی به اتهام جاسوسی کاملا نادرسته. بنابراین گزارش‌های ضد و نقیضی داریم میشنویم از آنچه که تلویزیون دولتی ایران و خبرگزاری‌های نزدیک به سپاه پاسداران گفتند در مورد بازداشت معاون سفیر بریتانیا در تهران و اخراج احتمالی او. هم آنچه که سخنگوی وزارت خارجه بریتانیا به بعضی خبرنگاران از جمله خبرنگار اسکای نیوز در بریتانیا گفته این هست که خبر بازداشت معاون سفیر بریتانیا در تهران از اساس دروغ هست. این خبر رو طبیعتاً دنبال خواهیم کرد. برنامه‌های ایران اینترنشنال رو ببینید، توییتر ما رو دنبال بکنید و سایت ما ایرانینتل.com رو ببینید. حتما به محض که جزئیات دقیق‌تر و بیشتری در این مورد به دستمون بیاد شما رو هم در جریان میذاریم. اما در اینجا فرصت ما برای برنامه 24 به پایان میرسه. از شما خداحافظی میکنم. این برنامه رو کمی دیرتر میتونید در یوتیوب هم ببینید و کمی دیرتر از اون دوباره با زیرنویس فارسی و انگلیسی هم برای کسانی که میخوان با زیرنویس این رو ببینن در دسترس شماست. ممنونم که با ما همراه بودید. تا فردا و برنامه بعدی از شما خداحافظی میکنم.